تو دیجا 6 متر کوفته گشتم. چیکار میکنی منیجا؟ من تو مرا باور کن، من یکم خیانت نکردم به تو. منی جان التماس خواهش میکنم یک بار مرا امکانیت بده، من همش ازت میفهمم. من دیگه تو را باور کنم نمیتونم. منیجا اقلا یک بار مرا باور کن، یک بار به حرفای من به گپای من گوش بده منیجا. بجا با چشم خودم دیدم فردوس دیگه نه به گریت نه به قسمات. من هیچ باور کنم نمیتونم. منیجا خواهش میکنم امکانیتم بده یک بار دیگر. من هیچ وقت در تو خیانت نکردم، خیانت کردنی هم نیست. من تو را باور کنم نه یک ماه نه یک سالهای دراز من تو را باور کنم فردوس. من تو را دوست داشتم نه به زبان با دل و جان. تمامی حیاتم به تو بخشیدم فردوس. آرزوهام، جوانی من. من فکر کردم که تو مرا نگاه میداری، نه که میشکنی، نه که تو مرا تنها موندی فردوس. میانی راه کردی من. تو مرا شکستی فردوس. منیجا جان گوش کن مرا. تو ای دختر، این فکر خیالی بیگانه در سر تو جا گرفتگی، تو رشکی بیهوده کرده استی. من تنها تو را دوست میدارم، من غیر از تو دیگه هیچ در دل هیچ کسی دیگر ندارم. منیجا جان التماس فقط باورم کن، امکانیتم بده یک بار. من دیگه باور کردن نمیتونم، نه در گپات نه به اشکات نه به قسمات. منیجا تو یک بار مرا گوش کن، من همش در تو میفهمم. منیجا جان من فقط میخوام که مرا امکانیت بدی که من گپ زنم. من هیچ وقت در تو خیانت نکردم، خیانت نمیکنم. خواهش میکنم رشک بیهوده نکن منیجا جان. همه این فکر خیالای بیگانه که در سر تو جا گرفته است. منیجا جان من با میگم که من خیانتکار نیستم، من تو را دوست میدارم. من تمامی فکر و اندیشم همه خیالم در تو منیجا. فقط این تویی که درباره کیم چی فکر میکنی منیجا. التماس خواهش میکنم دیگه مرا غم نده، رشک بیهوده نکن منیجا. التماس تو با من باور میکنی منیجا؟ فردوس همه شب چشم خودم دیدم فردوس. دیگه باور کردن نمیتونم. منیجا من خسته شدم فردوس. ای انتظاری، ای باوری که هر لحظه مرا میشکنه فردوس. من دیگه نمیتونم خودم قربان کنم برای اون نفری که مرا در نیمی راه گذاشت. منیجا چی طرح احواله؟ در نیمی شب تنها اینجا آمدی؟ اکا فردوس به من خیانت کرد. چی؟ اکا ما واقعا چه دختر دیدم با چشمای خودم دیدم شاکا. ما او را باور میکردم، نه یک روز نه یک ماه سالهای دراز باورش کردم. اکا من فکر میکردم ای مرد زندگی من تمامی جوانی من دادم. آروم شو منیجا، من دردی تو را میفهمم.
دیدن این فهمیدن نیست. شاید یکم همسینفش باشه، شاید یکم همکورسش باشه، شاید یکم رحمونده و رهگذر باشه، یکم چی پرسیده است باشه و در حال خلاصه اخته میبروری. از من باید چیکار میکردم اکا جان؟ خواب میکردم چشم میپوشیدم اکا. نه اما فرار هم راهی حل نیست. تو با همین سر احوال خانه میره پیش مادرم، حال مادر چی میشود؟ تو خودت نقض میدانی که حال مادر خوب نیست. میدونم اکا، لیکن مرم خسته شدم اکا، بسیار خسته شدم. آروم شو خواهرم، بیا برمیگردیم. من خودم خطی فردوس گپ میزنم، همه شای زبان فردوس میفهمیم. روی حالش من میام میشود. رفتیم. نه گریه نکن، رفتیم. لبای نازیم جان چی؟ نه خوب شیت نه 5 دقیقه در پیش تموش. خوب دادا جان. خوار جان من کاری ضرورم رو اومد، باید فورا برم. اکا اما چیکار کنم؟ تو از این خونه برم، ما سهر بر وقت میام یک جا میشینیم گپ میزنیم. روی حالش میاویم سر و سیمه نشه، ولی هیچ خلاصه نبرو. حقیقت به شتاب نمیآید، حقیقت صبر میخواه. هر چی شید نشید من در بر تویم، فقط تو سهر صبر کن. ای خدا جان، قوت بده مده. شاید من خطا کردم، شاید حقیقت او چیزی نیست که من دیدم. ای خدا جان، من حقیقت نشان میده. فردوس، من خطا کردم، حرفای تو را گوش نکرده خلاصه من برو وردم و رفتم. فردوس، اومدم که بخشش بپرسم اگر خطا کرده باشم. فردوس، من خونه آمدم نه برای جنجال و عیب جویی. اکم گفت که سر و سیمه نشه، اول بفهم و قرار بگی. من فکر کردم که من شاید ندرست فهمیدم،
شاید حقیقت اون چیزی است که من ندیدم. اگر من خطا کرده باشم آمادم که بخشش پرسم. فردوس این خاموشیت مرا میترسونه. یگو چی بگو؟ فردوس کیه؟ من؟ تو چند دقیقه پیش زنش بودم. چی؟ تو گفتی من زن ندارم فردوس؟ ای کیه؟ فردوس ای کیه؟ گپ زن؟ فردوس تو گفتی من زن ندارم، علایده زندگی میکنم. گپ زن؟ سابرینا التماس من میفهمونم همش مرا نفهمون. چیزا میفهمونی؟ چی را میفهمونی؟ جواب ته؟ فردوس تو زن در یک حالت استفاده بردی. فردوس جواب ته؟ گپ زن؟ سابرینا آروم شو. من همش میفهمونم. چی را میفهمونی؟ چیزی میدیدگی من دیدم، چیزی میشنویدگی من شنویدم. چی را میفهمونی؟ تو دو زن را استفاده بردی. چی را میفهمونی؟ تو مرا استفاده بردی صدقه همه خزن کنتم. به ناموس نامرد. دیدی فردوس؟ من سراسیما نشیدم دم. من اومدم که بخشش بپرسم. فکر کردم که خطا کردم. فکر کردم حقیقت دیگه. نه که حقیقت خودش برای من برآمد. منیشه من نمیخواستم که کار به این درجه را برسه. منیشه جان من تو را دوست میدارم. با خدا قسم که دوست میدارم منیشه. من به تو هیچ کس نیستم. من هیچ که ندارم منیشه. فردوس دوست داشتن قسم خوردن نیست. دوست داشتن یه امانته و دل من تو امانت دادم. تو را شکستی. خطا یک بار می شود، دو بار می شود. من دیگه نمیتونم با انتظاری دروغی نمیتونم زندگی کنم فردوس. چیزی شکست را دوباره اصلاح کنه می شود. نکی اگر بماری مرد دیگه زندگی کنه نمی شود.
دیگه خونه من نیست.